دوستان سلام. به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. میخواید بدونید 3 کلمه شهریار، تخت جمشید و معاون ساواک چطور توی خاطره میگنجه؟ پس بشنویم خاطره امروزمون رو. اسم این ویدیو شهریار، تخت جمشید و معاون ساواک. شهریار، تخت جمشید و معاون ساواک. در سال 1348 شمسی از طرف ریاست دانشگاه تبریز آقای دکتر تسلیمی و معاونت ایشان آقای دکتر حسن علیزاده جشنی در دانشگاه تبریز برپا گردید. استاد شهریار هم به این جشن دعوت شده بودند. اتومبیل مخصوصی جهت بردن استاد به دانشگاه به در منزل ایشان آمد. به اتفاق استاد راهی دانشگاه شدیم. استقبال پرشوری از شهریار به عمل آمد. از اساتید قبلی که ما میشناختیم کسی به چشم نمیخورد، اما استادان دیگر بودند. کادر دانشگاه با استاد عکس‌ها میگرفتند و شور و حال عجیبی بود. آقایی نسبتاً چاق و با سری بیمو که به او خیلی احترام میکردند جلو آمد و به استاد عرض ادب کرد و اجازه خواست که عکسی با استاد بگیرد. استاد متقابلا احترام کردند و درخواست وی را پذیرفتند. شخص مذکور به استاد گفت: جناب استاد، خیلی ناراحتم. پسرم خلبان بود. از هواپیما به سد کرج سقوط کرد و جان باخت. و اخیراً پسر 6 ساله هم از طبقه سوم افتاده و پایش شکسته و در بیمارستان بستری شده است. استاد که به دقت به صحبت‌های وی گوش می‌دادند، شدیداً ناراحت شدند و من هم خیلی متأسف شدم. استاد از شغل وی سوال کردند و او جواب داد: معاون هستم. استاد گفتند: مگر دانشگاه 2 معاون دارد؟ او پاسخ داد: نه، من معاون دانشگاه نیستم. معاون سازمان امنیت هستم. ساواک. استاد بدون ملاحظه و با لحنی مخصوص به خودشان گفتند: پس بگو چرا این همه مصیبت به سراغت میآید؟ بچه‌ت میمیرد، از بلندی میافتد و فوراً برو کار خود را عوض کن. دیگر معطل نکن. آن آقا هیچ حرفی نزد. با خونسردی سکوت کرد تا جشن تمام شد. نصف شب بود. ما را با اتومبیل به خانه رساندند. من در خانه به استاد عرض کردم که چرا آنطور دلشکنانه صحبت کردند. استاد گفتند: اگر من نگویم فکر می‌کنید چه کسی می‌تواند بگوید؟ من دیگر چیزی نگفتم و خداحافظی کردم و رفتم. چند روز بعد عصر که استاد به بانک محل کارم تشریف آورده بودند، به اتفاق به طرف خانه راه افتادیم. هوا بسیار سرد بود. اتومبیل سیاه رنگی که فکر می‌کنم شورلت بود جلوی ما توقف کرد. بلافاصله شناختم. همان آقا بود. پیاده شد و با احترام خاصی ما را به اتومبیل سوار کرد. راننده شخصی موقر بود و کت و شلوار مشکی به تن داشت. بعداً معلوم شد که آقای رئیس سازمان امنیت بود. ما را به دم در خانه رساندند. وقتی می‌خواستیم از اتومبیل پیاده شویم، یکباره استاد به حرف آمدند و چنین گفتند: ما را به خانه آوردید؟ من خیال می‌کردم به سازمان امنیت می‌برید. همان شخصی که آن شب در دانشگاه استاد به وی گفته بود که شغلش را عوض کند گفت: استاد، خدا ما را بکشد اگر به شما چنان جسارتی بکنیم. دست و پای ما بشکند اگر برای جناب عالی ناراحتی به وجود بیاوریم. شما افتخار ایران هستید. آبرو و اعتبار ایرانیان میباشید. شما با شعر تخت جمشید ما را در برابر جهانیان سرافراز نمودید. خدا شما را برای ما ایرانی‌ها حفظ کند. بعد دست شهریار را در دست گرفت. با اینکه استاد امتناع می‌کردند، اما او دست استاد را بوسید و عقب رفت و با احترام خداحافظی کرد. از آن همه محبت آن شخص اشک در چشمانم حلقه زده بود. شهریار هم به شدت تحت تاثیر صحبت‌های وی قرار گرفته بودند. با اینکه هوا سرد بود و شب هنگام در حیاط خانه حدود 1 رو به ساعت قدم می‌زدند و سیگار می‌کشیدند و با خودشان حرف می‌زدند. تنها جمله‌ای که از زمزمه استاد شنیدم این بود: خدا لعنت کند کسانی را که نگذاشتند شعر تخت جمشید را آنطور که دلم می‌خواست تمام کنم. تخت جمشید. شب ز تشییع غروب خورشید باز میگشت به تخت جمشید. من هم از قله البرز خیال تاختم قافله را از دنبال، تا مقامی که شنیدم از شب قصر داراست خدا را به ادب. کاخ داراست شهنشاه عظیم، قبله حاجت دنیای قدیم. داریوش آیت شاهنشاهی، حکمش از ماه روان تا ماهی. آن درخشنده ترین کوکب شرق، که بخندید در آفاقش برق. افسر از ماه و نگین از مریخ، خیره در فر و شکوهش تاریخ. آفتاب فلک عهد عتیق، چشمه عقل و چراغ توفیق. پاک آیین و همایون فرهنگ، در ره و رسم نوین پیش آهنگ. قصر داراست اجاق خورشید، نام او شهره به تخت جمشید. تخت جمشید همان مدفن راز، منجنیق رسن عمر دراز. شاهد گشت و گذشت گردون، پیر اعصار و پس افکند قرون.
چنگ فرتوت نواسنج زمان، چنگی پیر خمیده سر آن. آتش و خون مکرر دیده، سر و سرسام سکندر دیده. پیر بیار و قبیلت مانده، نوحه داغ عزیزان خوانده. گویی آشفته هنوزش خواب است، گوش بر هلهله اعراب است. همچنان موی بر اندامش تیز، خیره در خیل و سپاه چنگیز. گوش کن پیر سخن میگوید، وای کین جمله به من میگوید. این حریمی است همایون درگاه، تو همه خیره ادب دار نگاه. این همان کاخ شکوه و تمکین، که جهان داشته در زیر نگین. پاسبانان درش پادشاهان، تاجداران به سرش باج دهان. اردشیرش به سلام استاده، قیصر روم به خاک افتاده. امپراتور بدان کبر و غرور، سوده سر بر سم اسب شاپور. این شکوهی است که چرخش نشکست، تو همه فتنه نیالایی دست. هان که بشکسته در این راه گذر، جام جم آینه اسکندر. غول شب تا کند این سو آهنگ، بگریزد به هزاران فرسنگ. گر غریبی به شب اینجا بغنود، دیده از خواب گرانش نگشود. کس از این غمکده سر بر نکند، این سرایی است که سر می شکند. گنج ما خفته به جادو و طلسم، اهرمن جای نگین داند و اسم. باری از ما به سلامت بگذر، خاک راهیم به ما رشک مبر. دست از غارت و دزدی بردار، وین به دزدان تمدن بگذار. من سراسیمه به هول و تشویش، سر توقیر و تحیر در پیش. شبش افسود به روپوش سیاه، که خجل بود از آن در رخ ما. ماه در ابر خود از شرم نهان، به حریم از حرم پادشاهان. نیزه داران سپاه جاوید، زنده می گشت و زهم می پاشید. چشمها خیره و تند و سرکش، لیک ریزان چو شرار آتش. پاسداران شب از شب زاده، دیلمان جای به هندو داده. هندوان دم به دم از آفت دیو، گویی افراشته غوغا و غریو. لیک غوغا به سبکبالی خواب، خفه می گشت چو آتش در آب. اسم شب آتش اسکندر بود، که سیه باد رخ چرخ کبود. نیزه بال فروهر ناگاه، کرد اشارت که ز سرگیر کلاه. تا نه چون برهنه شمشیر شوی، کی فرو در دهن شیر شوی. بالی از فخر و تفاخر بسته، لیک بال دگرم بشکسته. رفتم از پله رفعت بالا، رفتم از پله رفعت بالا. رو به خرگاه حریم والا. نرده ها ریخته دندان نما، خنده می آیدش از غفلت ما. گاه خجلت زده می رنجیدم، گاه در پوست نمی گنجیدم. دل نیاسود زمانی به برم، تا در آن وهله چه آید به سرم. بیم یا وجد به خود می لرزم، چه کنم عشق وطن می ورزم. شب سیاه بود و صبانه در پیش، من به امید چراغ دل خویش. گرچه با پای جنون می رفتم، چشم دل راه نمون می رفتم. به سر صفه رسیدم چه فراخ، خیره ماندم به رخ سردر کاخ. این بنایی است که 30 قرن به پاست، سند قدمت ملیت ماست. از تن و توش هنوزش بینی، استخوان بندی پولادینی. گرچه بازش دهن خمیازه است، نوز شیرش به در دروازه است. گاو شیران درون سردر، سهمگین هیکل و رویین پیکر. دیو از هیبت آن بگریزد، هم عقاب از سخطش پرریزد. گرچه پیر است و فکور و فرتود، مهد جاه است و جلال و جبروت. قلعه همت و قاف عظمت، تکیه در داده به کوه رحمت.
یاد مجد و عظمت میارد، از ستونها عظمت میبارد. سنگ فرش آینه گون است هنوز، روشنش راز درون است هنوز. زهیان همت و برز و بازو، کین بنا ریزد و برج و بارو. مرمرین پله و یشمین دیوار، آهنین باره و رویین حصار. فکر از فر و شکوهش به ستوه، و از بلندی زده پهلو با کوه. مدخل دیگرم آمد به نظر، دو فروهر به سر راه گذر. دو همای حرم و بر سر تاج، بال افشانده به کاخ معراج. غار سیمرغ و شکاف دل قاف، دل شیراب کن و زهر شکاف. کام شیر است و نیام شمشیر، زو گذشتن همه کار دل شیر. باد از واهم خود می لرزد، تا که شمع دل ما چند ارزد. دل به دریا زده گشتم گستاخ، تا گذشتم به درون دل کاخ. کعبه بیغوله دزدان دیدم، اهرمن چیره به یزدان دیدم. قصری از زلزله ها آشفته، شیری از سلسله ها در رفته. نقش چون داغ هنوزش به جگر، جای پای عرب و اسکندر. پهلوانی است که غلتیده به خاک، سینه از خنجر دشمن همه چاک. سینه بشکافته سهراب یلی، دل برون ریخته اما چه دلی. رستم غم به سرش موی کنان، دخت دارا ز غمش موی کنان. صد ستون دیدم و آبادانش، نرده و کنگره ایوانش. گرچه در پنجه دیوان به ستوه، باز از سهم و صلابت چون کوه. گر توان کرد به هر دخم سری، نتوان دید نه سقفی نه دری. گر برو سقف نبینی شاید، سقفش از گنبد گردون باید. سرستونها به شکوهی والا، سرو بالا و صنوبر سیما. گاو سرهای ستون پشت به پشت، شاخها چون دو نگارین انگشت. روی سنگ از هنر حجاری، زرگری کرده و نازک کاری. پله ها چون صدف از برق و جلا، نرده ها بافته چون سیم طلا. همه الواح و کتیبه است و نقوش، سنگ چون لوحه سیمین منقوش. لوحه ها خود علم فتح و ظفر، نقش شاهنشهی و سکه به زر. خط آزادی و طغرای امان، ایمن از حادثه دور زمان. نقش پیروز و بلند و جاوید، آیت پرچم شیر و خورشید. داریوشش بدمیده افسون، سینه بر سینه سپرده به قرون. نقش داراست به طاق منظر، دور از دسترس اسکندر. سبزه ای از دل خارا رسته، رخ به باران حوادث شسته. فلکش دست به ترکیب نبرد، روزگارش نتوانست سترد. داریوشش چه فرو خواند به گوش، که سکندر به حذر بود و به هوش. گوییا گفته به قلاش زمان، که همه بشکن و این نقش بمان. تا بدین جام دلارا بینند، فرق اسکندر و دارا بینند. بشکست آینه اسکندر، نقش داراست به طاق منظر. به سه منشور بلیغ و سامی، میخی و بابلی و ایلامی. مرز ایران کهن بنموده، نیزه پارسیان به ستوده. می شمارد به چه والا منشی، ملل کشور اهخامنشی. سران فر شکوه و تمکین، گوید این لوح دلاویز ببین. نقشه بر سینه سنگ و دیوار، تخت شاهنشهی و مجلس بار. 31 پیکر ملیت و کیش، هر یکی مظهر ملیت خیش. ایستاده همه چشم و همه گوش، پایه تخت شهنشاه به دوش. گوید این هاست مرا باج گذار، منتم بر سر و بر تاج گذار. به جز از پارس که بخشوده ز باج، همه بخشنده باجند و خراج. همه فرمان بر و فرمان بردار، همه از داد و دهش برخوردار. هان به دقت بنگر تا نگری، همت پارسیان هنری.
نیزه پارسیان در هیجا، از کجا رفته ببین تا به کجا. سخنی تیز و سلحشورانه، لحن شاهانه و وخشورانه. می ستاید جگر پارسیان، نیزه رقصنده در اقصای جهان. جنگ اشراق و جهان افروزی، نه تبهکاری و آتش سوزی. وانکه با رأی و پذیرنده کیش، تخت و تاجش همه بخشوده خویش. پارس را خوانده در فتح جهان، هر که این خواست نگه دارد آن. دوستان در اینجا باز هم به پایان یکی دیگه از ویدیو خاطراتمون میرسیم. پیگیر ویدیوها و خاطرات ما باشید. تا یک ویدیو و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.